بتی دیدم از عاج در سومنات، مرصع چو در جاهلیت منات. چنان صورتش بسته تمثالگر که صورت نبندد از آن خوبتر. ز هر ناحیت کاروانها روان به دیدار آن صورت بیروان. طمع کرده رایان چین و چگل چو سعدی وفا زان بت سنگ دل. زبان آوران رفته از هر مکان، تضرع کنان پیش آن بی زبان. فرو ماندم از کشف آن ماجرا که حی جمادی پرستد چرا. مغی را که با من سر و کار بود، نکوگوی و هم حجره و یار بود، به نرمی بپرسیدم ای برهمن، عجب دارم از کار این بقع من. که مدهوش این ناتوان پیکرند، مقید به چاه زلالت درند. نه نیروی دستش نه رفتار پای، ورش بفکنی بر نخیزد ز جای. نبینی که چشمانش از کهرباست، وفا جستن از سنگ چشمان خطاست. بر این گفتم آن دوز دشمن گرفت، چو آتش شد از خشم و در من گرفت. مغان را خبر کرد و پیران دیر، ندیدم در آن انجمن روی خیر. فتادند گبران پازند خان، چو سگ در من از بهر آن استخوان. چو آن راه کج پیششان راست بود، ره راست در چشمشان کج نمود. که مرد ار چه دانا و صاحب دل است، به نزدیک بیدانشان جاهل است. فرو ماندم از چاره همچون غریق، برون از مدارا ندیدم طریق. چو بینی که جاهل به کین اندر است، سلامت به تسلیم و لین اندر است. مهین برهمن را ستودم بلند، که ای پیر تفسیر استا و زند. مرا نیز با نقش این بت خوش است، که شکلی خوش و قامتی دلکش است. بدی آیدم صورتش در نظر، ولی کنز معنی ندارم خبر. که سالو که این منزلم عن قریب، بد از نیک نادر شناست غریب. تو دانی که فرزین این رقعی، نصیحتگر شاه این بقعی. چه معنیست در صورت این سنم، که اول پرستندگانش منم. عبادت به تقلید گمراهی است، خنک رهروی را که آگاهی است. برهمن ز شادی برافروخت روی، پسندید و گفت ای پسندیده گوی. سؤالت صواب است و فعلت جمیل، به منزل رسد هر که جوید دلیل. بسی چون تو گردیدم اندر سفر، بتان دیدم از خیشتن بی خبر. جز این بت که هر صبح از اینجا که هست، برآرد به یزدان دادار دست. وگر خواهی امشب همینجا بباش، که فردا شود بر تو این راز فاش. شبانجا ببودم به فرمان پیر، چو بیژن به چاه بلا در اسیر. شبی همچو روز قیامت دراز،
مغان گرد من بی وضو در نماز، کشیشان هرگز نیازرد آب، بغلها چو مردار در آفتاب. مگر کرده بودم گناهی عظیم، که دیدم در آن شب عذابی علیم. همه شب در این قید غم مبتلا، یکم دست بر دل یکی بر دعا. که ناگه دهل زن فرو کوفت کوست، بخواند از فضای برهمن خروز. خطیب سیه پوش شب بی خلاف، برآورد شمشیر روز از غلاف. فتاد آتش صبح در سوخته، به یک دم جهانی شد افروخته. تو گفتی که در خطه زنگ بار، ز یک گوشه ناگه در آمد تتار. مغان تبه رأی ناشست روی، پدید آمدند از در و دشت و کوی. کس از مرد در شهر و از زن نماند، در آن بتکده جای ارزن نماند. من از غصه رنجور و از خواب مست، که ناگاه تمثال برداشت دست. به یک بار از آنها برآمد خروش، تو گفتی که دریا برآمد به جوش. چو بتخانه خالی شد از انجمن، برهمن نگه کرد خندان به من. که دانم تو را بیش مشکل نماند، حقیقت عیان گشت و باطل نماند. چو دیدم که جهلندرو محکم است، خیال محالندرو مدغم است. نیارستم از حق دگر هیچ گفت، که حق زهل باطل بباید نهفت. چو بینی زبردست را زور دست، نمردی بود پنجه خود شکست. زمانی به سالوس گریان شدم، که من زان چه گفتم پشیمان شدم. به گریه دل کافران کرد میل، عجب نیست سنگر بگردد به سیل. دویدند خدمت کنان سوی من، به عزت گرفتند بازوی من. شدم عذر گویان بر شخص عاج، به کرسی زرکوب بر تخت ساج. بتک را یکی بوسه دادم به دست، که لعنت به بت باد و بر بت پرست. به تقلید کافر شدم روز چند، برهمن شدم در مقالات زند. چو دیدم که در دیر گشتم امین، نگنجیدم از خرمی در زمین. در دیر محکم ببستم شبی، دویدم چپ و راست چون عقربی. نگه کردم از زیر تخت و زبر، یکی پرده دیدم مکلل به زر. پس پرده مطرانی آذر پرست، مجاور سر ریسمانی بدست. به فورم در آن حال معلوم شد، چو داوود کاهن بر او موم شد. که ناچار چون در کشد ریسمان، برارد سنم دست فریاد خان. برهمن شد از روی من شرم سار، که شنعت بود بخیه بر روی کار. بتازید و من در پیش تاختم، نگونش به چاهی در انداختم. که دانستم ار زنده آن برهمن، بماند کند سعی در خون من. پسندد که از من برآرد دمار، مبادا که رازش کنم آشکار. چو از کار مفسد خبر یافتی، ز پایش درفکن چو دریافتی. که گر زنده اش مانیان بدگوهر، نخواهد تو را زندگانی دگر. وگر سر به خدمت نهد بردرد، اگر دست یابد ببرد سرد. فریبنده را پای در پیمنه،
چو رفتی و دیدی امانش مده. تمامش بکشتم به سنگان خبیث، که از مرده دیگر نیاید حدیث. چو دیدم که غوغا برانگیختم، رها کردم آن بوم و بگریختم. چو اندر نیستانی آتش زدی، ز شیران بپرهیز اگر بخردی. مکش بچه مار مردم گزای، چو کشتی در آن خانه دیگر مپای. چو زنبور خانه بیاشوفتی، گریز از محلت که گرموفتی. به چابکتر از خود مینداز تیر، چو افتاد دامن به دندان بگیر. در اوراق سعدی چنین پند نیست، که چون پای دیوار کندی مایست. به هند آمدم بعد از آن رستخیز، و از آنجا به راه یمن تا حجیز. از آن جمله تلخی که بر من گذشت، دهانم جز امروز شیرین نگشت. در اقبال و تأیید بوبکر سعد، که مادر نزاید چنو قبل و بعد. ز جور فلک داد خواه آمدم، در این سایه گستر پناه آمدم. دعاگوی این دولتم بنده وار، خدایا تو این سایه پاینده دار. که مرهم نهادم نه در خورد ریش، که در خورد انعام و اکرام خیش. که این شکر نعمت به جای آورم، وگر پای گردد به خدمت سرم. فرج یافتم بعد از آن بندها، هنوزم به گوش است آن پندها. یکی آن که هرگه که دست نیاز، برآرم به درگاه دانای راز. به یاد آید آن لعبت چینیم، کند خاک در چشم خود بینیم. بدانم که دستی که برداشتم، به نیروی خود بر نیفراشتم. نه صاحب دلان دست بر می کشند، که سر رشته از غیب در می کشند. در خیر باز است و طاعت، ولیک نه هر کس تواناست بر فعل نیک. همین است مانع که در بارگاه، نشاید شدن جز به فرمان شاه. کلید قدر نیست در دست کس، توانای مطلق خدای است و بس. پس ای مرد پوینده بر راه راست، تو را نیست منت خداوند راست. چو در غیب نیکو نهادت سرشت، نیاید ز خوی تو کردار زشت. ز زنبور کردین حلاوت پدید، همان کس که در مار زهر آفرید. چو خواهد که ملک تو ویران کند، نخست از تو خلقی پریشان کند. وگر باشدش بر تو بخشایشی، رساند به خلق از تو آسایشی. تکبر مکن بر ره راستی، که دستت گرفتند و برخاستی. سخن سودمند است اگر بشنوی، که گر خار کاری سمن ندروی. مقامی بیابی گرت ره دهند، که بر خوان عزت سماطت نهند. ولی کن نباید که تنها خری، ز درویش درمانده یاد آوری. فرستی مگر رحمتی در پیم، که بر کرده خیش واثق نیم.